و اینجا میشه گفت روستاست. سلام علیکم. سلام علیکم. خسته نباشید. سلام علیکم. جالب بود، من داشتم می‌مدم قزوین 110 کیلومتر چیه؟ آره ببینید این تابلو 110 کیلومتر اینجا تا دانشگاه بین‌المللی قزوین میخوای پیاده بشید 2 ساعت و نیم 3 ساعت راهه. احوال شما یالا صحبت بخیر، خوبی؟ سلامتی قربان شما. بشیم حالا بریم بچه. بفرمایید آقای میزه بفرمایید. اون آپارتمانیا راحتی یا اینجا راحتی؟ دیلیکی بلد نیستم. عجب بچه گویی که به فارسی معلومه که تو دیلیکی بلدی. یه گردشگری فرانسوی از قزوین 2 نفر بودن، 4 نفر پیاده از قزوین اومدن. بدم زیبا. این الان چوبه دیگه؟ بله این چوبه، ولی چوبی است که شاید بالای 150 سال بود. تو رقص سر کجا یاد گرفتی؟ من بلدم همینجور. همونجا رفته بود که همونجا ایران رفتم که عروس گله بیاردیم، خانقاه ترر نیاردیم، تی گلو فسرر بیاردیم. درود بر شما من یه آقای. فقط میخوام برم الان صدا رو متوجه میشه آره، شما؟ آره. بسم الله الرحمن الرحیم. اینجا روستای این محله از دهستان شویل، بخش بزرگ رحیم آباد، شهرستان رودسر. ما الان تو بافت قدیمی روستا هستیم. بله بله. و قدمت این روستا میدونید چقدر؟ اینجا محل تقریبا محل یک جانشینه، یعنی ساختمان‌ها خیلی نزدیک به هم ساخته شده، پراکندگی کمتری داره. بافت غالبا بافت سنتی قدیمی هست. ساختای سازهای جدید هم یه پراکندگی داره که حالا بعداً خدمت شما. بفرمایید. بفرمایید. خب ما یکی از کوچه‌هایی داریم نزدیک میشیم که این بافت سنتی و قدیمی خودش رو حفظ کرده و بسیار زیباست. و اینجا میشه گفت روستاست. درسته؟ بله بله. بله بفرمایید. حالا من عذرخواهی میکنم جلو افتادم دیگه. سلام. سلام علیکم. سلام. ساختمان‌های قدیمی و بافت قدیمی ساختمان ها دیگه این نماد حداقل 100 سال گذشته این محله. بله البته همین هم احتیاج به مرمت و بله بله. بخواد بازسازی، مرمت بازسازی داره. بازسازی ساختمان ها این شکلیه، یه قسمتی رو تخریب میکنن، یه بازسازی مختصر انجام میگیره تا برای بچه‌هایی که میان بله فرزندان قابل استفاده بشه. گردشگری و بوم کردی مردم جایی میرن که دنبال یه آسایشی یه آرامشی باشن. متاسفانه چون جاده های این منطقه یه مقداری بررسی نشده اینها، آره زیرساختش سخته، کمتر توجه میشه. و الا در روستاها که چون باغداری و سنتی و مخصوصا بحث داروهای گیاهی این منطقه عالیه، ولی متاسفانه چون کار نشده خب گردشگرم برای اون امتیازا میاد دیگه. برای بررسی اون امتیاز که متاسفانه کمتر توجه میشه به این بحث. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام. خسته نباشید. سلام علیکم. آب میارید شما؟ آب خوردن. آب چشم سجبری؟ آفرین آفرین، خدا شما رو بداره. آب شرب و خوردن و پذیرایی و
همه نیازمندی آبشون از چشمه ایمان. گردشگر که میاد بچهای روستا خب معمولا زندگیاشون الان دو بچه‌ای هست دیگه. بله. مهاجرت معکوس که خورده اومدن برای استراحت، برای زندگی اولیه خودشون چیزی تهیه کردن دیگه. از پذیرایی مهمانداری و سنتی اون شکلی شاید اون آمادگی رو نداشت. الان اگه بخوان یه آلونکی درست بکنن در این بالا جلوی امامزاده، یه فضای مثل دهکده بومگردی انجام میگیره، خب مجوزا. آره این مجوزات اونقدر دردسر ایجاد میکنه که به اصطلاح دنبال اینه. این درخت‌ها خودش نشون دهنده تاریخ حداقل چیزی نزدیک به 300 سال چیزی که به ما گفتن بیشتر پدرانمون. درخت چی آقای؟ این معروف به درخت کوب. کوب که اینجا ما محلی میگیم کوب، حالا اصطلاح علمی شد دیگه نمیدونم. تنه‌ای که داره حالا از نزدیک بریم ببینیم، بله، قاعدتاً باید بالای 500 سال عمر داشته باشه. برگ این درخت رو میدادم دیده حیواناشون تا این بچه‌زا بشه. حیوانی که ما اینجا محلی میگم پرام، یعنی که بچه نمیاره. آره، از برگ این درختی که کنار مسجد بود میدادن، میگفتن که بذارین گوساله‌مون بچه آور باشه، گوسفندمون بچه آور باشه. یه اعتقاد بی و دلیل آره، علمیش هم باشه. همین نمیچیدن، برگشو نمیچیدن، بخاطر همین شاخص برگشو میمون. یعنی کسی اگه میومد برگشو میچید میگفتن که این داره به احترام میکنه به ارزش‌های ما. بله، اعتقاد داشتن. آره. بله، بسیار زیبا. آرامستان محل. این مسجد هم باید مسجد قدیمی باشه آقا. بله بله، این مسجد رو چند بار بازسازی شده. این فضا بازسازی شده تقریبا 100 سال قبله. بله. منتهای مرتب از نیاکانمون همینطوری دست به دست چرخیده مونده بود. این چشمه یکی از اون چشمه هایی هست که با شاید تاریخ با این محله، این آب نه کم میشه نه زیاد میشه. همین مقداری. زمستون شما میتونید 1 ساعت دستتو تو این آب نگه دارید، گرمه. الان شما 1 دقیقه نمیتونید دستتو تو این آب نگه دارید، اونقدر کنه سر میخونه دست. جالب. آره، یعنی مقدارش همین مقدار. بله، همین از قدیم همینطور مونده و استفاده میکنن و خیلی شاید خنکه. نشون میده که این آب واقعا آبای زیرزمینی. آب قابل شرب دیگه. بله بله بله. چشمه لیوان هم هست، اگه بسیار اجازه بدید من یا آب بکشم. سلام من خسته نباش. خدا قوت. چی کرده ببره؟ هر سونده علف زدنی؟ علف نه، موتور امروز خراب بود. ما تیم متوجه میمونم بردم خراب بود. خودتی موتور قبلا خراب تعطیل بود که بودم خدمتایی. این مجموعه از اول تا آخرش جزء بادیه قدیم بوده. الان قسمت طرح توسعه‌اش هم اونجاست. بله. داریم استفاده میکنیم. درختی که میگفتم اینه. این درخت خب همین ظاهرش نشون میده که شما از یه تاریخی چند صد ساله حداقل بله برخوردار. کاملا مشخصه. الان سند نداریم کارشناس مشخص کرده باشه، ولی از تنه درخت اینو نشون میده. مشخصه. بله. و خوبیش اینه که حاجا چند سال پیش خوش شده میخواستن اینو ببرن بیاندازن زمین. همین که گفتن که آقا اینو ببریم، این قسمت بریده دور تا دور این درخت پاجوشایی زد، انگار که مثلا اینا اومدن گفتن این مادرمونه میخوایم اینو نگه داریم. آره بهشون برخورد. آره نگه داشتیم. آره درست حفظ کردیم، نگه داشتیم، گفتیم که بمانه. ترک مشخص. آره بسیار عالی. بعد این ساختمون مسجد من به نظرم خیلی قدیمی میاد. یعنی این بازسازی آره بازسازی بیرونیشو سالهای اخیر انجام دادیم. منتها این جزء سازه‌های قدیمیه. سازه‌ای است که فقط چوب و سنگ و خاک. این دوتا شهید آقا مرتضی و آقا مهدی سفری تو مزار شهدای قزوین دفن شدن. شهید عزت که جوانترین شهید ما 15-16 سالش بود که شهید شد. این شهیدم قیاس الحسینی که مال ایزینه که جزء قزوین محل دفنش. منتها یه نمادی گذاشتیم که اینجا مردم میان برای آمار عکس‌ها که میبینن
اینا کندو اصله یه جوانیه که در کنار کارهای دیگهش 60-70 تا زنبور داره. آوردین اینجا الان میبینی همشون طبق دارن. و یه کار اقتصادیه، به امید داره این کار میکنه. آیا تو این شرایط آب و هوایی بشه کار بکنه یا نکنه نتیجهش بعدا معلوم میشه، ولی به امیده. این نشون میده که جوانات طالب کار هستن اگر کمک بشن. الان جهاد کشاورزی در واقع برای این جوان باید یه امتیاز قرار بده، بیاد سر بزنه، کمک بکنه، پشتوانیش بکنه. متاسفانه آره وظیفه‌ش انجام بده. کمترین خدماتی اگه برای جهاد کشاورزی بخواد فکر نکنم پای کار بیاد. اگر سالی نیم کیلومتر یعنی یعنی 500 متر درست بوده در این 46 سال الان تومن آورد. آقای محمودی، آقای سفری، بعد اما کسی داشتیم که به خاطر مشکل جاده حتی زندگیش از دست بده. بله بله. یعنی خب اون برای شما در نظر بگیرید آقای مصطفی. الان آقای مصطفی بنده داخل باغ خرستم، اگر مر بزنه تا مر برسنم شویل کار من تمام آبه. نوشتن که جاده رحیم آباد به اشکور آسفالت شد، تحویل اداره راه شد. آقا کجا آسفالت شده؟ یعنی قسم شاید این دیگه الان یکی که آسفالت آره خدمت شما عرض کنم. اصلا حالا این قسمت تعلمات روحی و سختی و این چیزا رو میگم بذاریم کنار. بابا جان، دولت محترم، استاندار محترم، فرماندار محترم، مسئولین، اگر این جاده رو زیرسازیش رو انجام بدیم در حد همین بحث شینریزی، بابا بخش اعظم جمعیتی که اینجا رفته مهاجرت کرد شهرستان 6 ماه میاد اینجا، حداقل مصیبت شهر نمیکشه. میاد چیکار میخواد بکنه؟ عللی تللی برای بازی که نمیاد، برای احیای باغات فندق و برای به اصطلاح اقتصاد مملکت حداقل دستش تو جیب خودش میره. شورای محله ما معروف به کچالواریای محلن. آره جالب. من داشتم می‌بینم قزوین 110 کیلومتر چیه؟ آره ببینید این تابلو 110 کیلومتر اینجا تا دانشگاه بین‌الملل قزوین میخوای پیاده بشید 2 ساعت و نیم 3 ساعت راهه. ما این میانبر ماشینای خاص میرن مثل تویوتا و این چیزا. قزوین سهم خودش رو تا روستای انبو رو آسفالت کرد. از انبو به این طرف حدود 46 یا 48 کیلومتر. تو این 48 کیلومترش بخش اعظمش جاده خاکی هست، اما جاده خاکی درست حسابیه. 7 کیلومترش از ایرمحله تا اینی شرایطی است که به اصطلاح چون تحت نظر اداره رودسره باید بیاد انجام بده. متاسفانه یه شرایطی داره که مثلا باید بهسازی بشه، بازسازی بشه. آره کار نمیکنن، همینجا خوردیم به بنبست. چون ابتدا ورودمون سخته دیگه، انتهامون هم نمیتونیم بریم. سلام علیکم. سلام علیکم. حسن باشید. خدا قوت. خدا سلام علیکم. خوبی شما؟ قربون شما. اون آب شوربه؟ آره. شمه چشمه آب بهتره از چشمه. مستقیم مال استخر یا مال چشمه؟ این مال استخر. خب بسیار. سلام. حال شما خوبه؟ خیلی ممنون. نه چایی هست الان میدم. الان میارم. تو هم از رسیدی. نه من تو مزده میکنم اینجا. ساختمان گینی بافت بسیار قدیمی روستایی است که همونجوری حس به منتها خب نیاز به مرمت داره. مردم هنوز از اون بخار هیزمی استفاده میکنن. بله اینجا اصلا مصرف سوخت مردم این منطقه هیزمه. در حال حاضر هیچ گونه امکاناتی غیر از هیزم وجود نداره جز کپسول هم که با توجه به اینکه اگر قرار روی این در بیه خیلی گرانه، مردم از کپسول زیاد استفاده نکنه. سلام. سلام آقا. حال شما خوب ان شاء الله؟ صبح بخیر آقا. صبح بخیر. خوبی سلامتی. خدا قوت. بریم سر زمین دیگه ها؟ سر زمین بشینم با من. آها دوباره یه بیشتر از این نتونم کار کنم. خسته نباش. خدا قوت. خدا قوت.
خسته نباشید. خسته نباشید. قربان شما برم. شما خوب انشالله. سلامت باشید. آقای قربان محمود ممنون. این خانه مال چند سالی میشه؟ این خانه تقریبا مال 80 سال باره. بیشتره. شاید هم بیشتر. حالا چون میسن 65 و 15 سال میارن. درباره که دو پناه شکن جدید. اصلا آره. خانم مال قدیمی. یعنی 100 سال آره. بیشتره. احتمال دارم ندارم. آره. دیرمنایی رو ما خبر ندارم. ما واقعی که زندگی بوده اونو بدیم. اونم 90 سال عمرش فوت بود. به علت نداشتن جاده همیشه از بین شده رفت. بیا بشین من خونه برادر ما باز بکنم شما ببین اساس کن بگی. ببین چقدر خرابه. یعنی 15 سال پدرم فوت بوده در کسی باز نبوده. با خدا شاهد یارو بزن قارچ زیر سقف قارچ بزن آب من قارچ البته آقای موسوی نگه آقای رضایی کنه کاملا راسته. مثلا اگر اخوی ایشون بشنو خواستمون بیا این خانه رو بازسازی بکنه، بله. اگر یک کامیون شین در رحیم آباد خواستمون بله. بین 2 میلیون و 500 در بله. این در باید 12 میلیون 10 بله. میلیون بیارن. 12 12 میلیون نگیرن. به خاطر برای این همینه. مردم سختی زیاد کار همینه. استقبال نکنن که خانه هاشون رو بازسازی بکنن. این خونه ها به هر حال هویت ما. آره این خانه ها هویته، ولی خب دیگه یواش یواش داره این خانه ها از بین میره. بعد مردم اینجا بیشتر کشاورزی چی دارن؟ کشاورزی اینجا تو استان گیلان فندق و گلگاوزمان جزو پایتخت بله. استانمونه. در کنار این کار سیفجات، لوبیا، سیب زمینی اینجور چیزا رو دارن. سلام کنیم. احوال شما یالله صحبت بخیر. خوبی؟ سلامتی قربان شما. خواهرم. آره آره خواهش میکنم. دقت میکنم میوه های فصلی هم آره سیب، گلابی، آلوچه، آلبالو، گیلاس، اینا در حد ب، ولی متاسفانه به علت نداشتن امکانات به طرف شهر در حد مصرفیه. چیزی به عنوان فروش وجود نداره این میوه ها غیر از فندق. این خونه ها هر کدوم ساختشون بالای 100 ساله، شاید هم بیشتر. با خدمت تاریخی زیادی با داشته باشه. آره خدمت تاریخی روستای ما خیلی بالا. حدوداً شاید بگم بالای 250 300 ساله. 250 سال مطمئنی؟ یا شاید آره بیشتر هم آره باشه. شاید بیشتر باشه. خانه های قدیمی واقعا زیبا آره. بودن آقای. حالا میخوام اگه داخل خونه جیران بگیری. سلام آقای عزیز. اول یه چای بخوری بخیر. آقای موسوی چای خوری؟ بشیم حالا بریم بچه. بفرمایید آقای موسوی بفرمایید. یا الله. بفرمایید. این باورشون باشه الان یالا بفرمایید. یالا. ببین آقای موسوی، این به علت نبود امکاناتی که روستا به این وضع تبدیل بوده، یعنی صاحب این خونه اگر امروز قرار بابون بیا این در مرمت بکنه باید بالای 1 میلیارد بیاره تا این در بتونه مرمت بکنه. این درخت هایی که تیرایی که امروزی با ملگرد و آهن و اینجور چیزا این مال قدیمه که ولی هم چوبام استکامش خیلی زیاده. بله خیلی آره. چوب چیه های؟ این چوب بلوط مازی بقول مازی و راشه. راش مازی آره شرم هاربو. آره هم بلوط و چیزه اینقدر نامه. آره الان این زیر انباریه. حالا بشه الان انباری هم باز بکنم. این آقای چی گفتن اینه؟ این شکاف
در اصل اون خیل سنتی قدیم خواستگاهی اینو بودن گنجه. گنجه. آها گنجه. گنجه قدیم. آره. همین خودش قدمت، بله. ولی این طرح قشنگی هم داشت. این حدوداً 60 سال پیش اینو بساختم، من یادم. اون بچه بوم اینو بساختم. ممنون و متشکر. خیر باشه. قربان شما، در خدمت شما باشیم. قربانت. خوشبختم. سلامت باشید شما. این چیرنی ها بود. این چیرهای زمان گذشته 150 سال پیش مال اینه. این چیره. چیرهای که مازی و بلوط اینا هست. آقا این برای نگهداری فندق آره؟ نه این مال گندمه. انبار آره الان در حال حاضر بله. این تو گذشته ها جای نگهداری گندم و جو و اینجور چیزا بود. آره. یعنی ما گندم جو اینجا میکاشتیم چیه آقای موسوی عزیز؟ ما در این محل عرض بودیم خدمت شما بالای 800 تا گوسفند داشتیم، 200 گاو. کشاورزی مردم با گاو نر کشاورزیشون انجام دادن، زمیناشون رو کشت بودن. ورزه. آره ورزه. دست شما در نکنه آشغالم. هیچی نخواهی زمین سر میشیم. خب اینم روستا ببین در هر خونه ای میری به هر حال اگه وقت داشته باشی چای نخوری اصلا بهشونم برمیخوره و بسیار مهمان نواز دوست داشتنی. هاشم خوبی؟ سلامتین انشالله. دست شما در نکنه آقای کاظمی، خیلی محبت کردیم. ممنون از پذیرایی شما. هاشم خدا حافظ شما. عزیزی دست شما در مرحمت شما. خدا نگهدار. خدا حافظ. سلامت باشید. ببینیم این آقای آقاجانی یکی از پیرمردای ولی گفت حال نداره. اگر حال داشته باشه بتونیم با این صحبت بکنیم. الله آیا آجانی سلام علیک. آقا سلام. خدا بد نده. ها چی بده؟ این سیب محلیه دیگه. آره این سیب محلی. آره این دریغ از هیچ گونه سمی بهش زده بابا. طبیعی. اونورم گلابی داریم آقای. آره اونم گلابی. آره پایین ترش هم بهه، اونورش هم گنون خوک. آها خوک دیگه از بین رفت ولی اینجا داره. خب بفرمایید. ما بسیم با نوسی صحبت کنیم. نه این بعد خدا مریض حال نداره، وگرنه یکی از اینایی بگو خیلی اطلاعات خوب ما تونستیم ازش داشته بیم. بله بفرمایید. سلام علیکم. صحبت بخیر. ارادتمندیم. خوبی؟ سلام احوال شما؟ سلام آقا سلام علیکم. آقای موسوی عزیز. حال شما خوب ان شاء الله. خوبی شما؟ آقای آقاجانی بزرگواری. قربان شما. یکی از بچه محلا لطف شما. متاسفانه به علت نبود امکانات از درخت گردو سقوط بود که با این وضعیت بوده. به علت نبود امکانات
الان در حال حاضر با این وضعیت زندگی. انشالله که سلامت بشید. سلامت باشید. یکی از دلایل اینکه بنده آسیب جدی دیدم نبودن امکانات بود تو این محل. اگر آمبولانس به موقع میرسید یا اینکه منو به درستی حمل و نقل میکردن شاید الان پام آویزان نبود. آره ترمز گاز ماشینم دستیه. 11 سال زندگیم نسبتا مختلف. با الان بازنشست شدم اومدم اینجا محل. روستا آقا صفای خودشو داره یا نه؟ روستا که ما این منطقه ما منطقه سرچان بهش میگن. سرچان با صفاترین منطقه استان گیلانه. آره یعنی ما حدوداً بحث گردشگری میتونه اینجا را بیفته. آره اگر دولت حمایت کند. خب ما کم کم داریم اهالی هم میبینیم، ببینیم چه خبره. خوبی؟ سلامتی انشالله. چیکار میکردی مادرم؟ ما داشتیم جارو میکردیم. چیکار کنیم؟ جالبه توی این جلو حیاط این ور کیسم جارو میکنی داره؟ نه خودم خونه خودم جارو میکنم. در خونه. زمستونا کجا هستی؟ مثلا قزوین. بچه اون ور مشغولن؟ بله. این ور کشاورزی داریم؟ بله فندق داریم. همین فندق دیگه میشه. خوبی؟ خب اینجا ما یه سری اسباب اساسی قدیمی داریم. بله. آقای اون که باید برای حلاجی میگفتن بریم. آره این برای حلاجی تو گویش محله گونن کبام. این هم گونن شانمیک که پشم رو با این بازگدن تصویر کردن. آره این ساعت مشخص قدیمی چراغ زنبوری که به گویش محله گونن سیتکا. آره این یاروه این هم اون وسیله هاش که الکل و اینا بریزن. این میسیه که به گویش محله گونن چیری برای دوشتن شیر گاو و گوسفند. آره منقل میسیه. فانوس اونم ظرف مسیه. آره اینم ظرف میسیه که بهش کنن که ببین میسیه. آقای معبودی اینا فکر کنم هر کدومشون یک ادبار 100 ساله داشته باشه. اینا بالای 100 سالن. خیلی قدیم از این برای شکستن قند استفاده دادن. این یعنی برای خرد کردن قند. آره خرد کردن قنده. این دره رو من میتونم باز کنم؟ بله. به اتفاقا قدیمی خوبه دیگه، همه چیزش قدیمی شد. اتفاقا رو صحبت ندی حداقل صحبت بکن. چه صحبت نانی؟ توضیح بدی. این خونه الان این خونه آپارتمانی یا راحتی یا اینجا راحتی؟ ما آپارتمانی زندان است. واقعا هم سخته. بله. و خونه ها رو داشت هاشون. درسته؟ این در چوبی ها، این پنجره ها، این شب نشینی هایی که میافتاد. خدا انشالله سلامتی بده به شما فرزندان. ممنون متشکرم. ببخشید. خدا ممنون. خدا قوت. کجا؟ سلامت. آقا ما از گیلکی صحبت بکن. گیلکی بلد نیستم. عجب بچی گویشی که به فارسی معلومه که تو گیلکی بلدی. حالا من چی صحبت کوی تشریف داشتیم؟ کوی تشریف داشتیم؟ کوی بشه بگن. سر باغ. به این چوب دستی و سر باغ. و امروز خوب بود یا نه؟ خیلی خوب. روز خوبی هست یا نه؟ خیلی روز خوبی. خدا رو شکر. خدا رو شکر. خونه های قدیمی که الان اینا رو که یعنی این خونه ها همشون از گل و سنگ و چوبه.
این مسئله که تو محیط وجود داره. آره بعدا الان حلب شیروانی زنم بالاش. یک زمانی در گوش مادره گفتن لطبام، لطبا اکثرا لطبام بون، از همون چوبا به صورت تخته های کوچولو کوچولو بالانن که مثل سفال. احسن اینی مثل سفال از اون استفاده بودن. الان همچین سخت الان نه، الان دیگه همچین چیزی وجود نداره. آره جمعیت روستا روزایی که حالا کنم فصلی تغییر کنه. آره فصلی تغییر کنه بله. میانگینی که جمعیت داشت چقدر اطلاع داریم؟ میانگینی که جمعیت در چه فصلایی بستگی داره. مثلا تابستان چقدر جمعیت داره؟ تابستانی در الان تو این فصلی که الان ما صحبتش داریم یه 7 روز دیگر بالای 300 350 نفره. 350. آره 67 خانوارن برای جمع کردن فندقشون هنن. بله. ولی زمستان نه، زمستان اگر بگم خالی از سکنه دروغ نیست. زمستان در حد 3-4 خانواری هستن. 3-4 خانوار. 3-4 خانوار بله. ما اینجا فعلا برق اومده. آره درسته؟ اینجا فقط فعلا برق داریم. بله. آب شرب ما 21 سالگی یه پروژه ناتمام 4000 متری به مانسه هنوز این پروژه را نکرده. بله. خسته نباشی. عاشقانه با شما هستیم. این برای نگاه بکن. خدا قوت. حال شما خوبه؟ طویله استبل. آها. خوبه اینا هنوز کم و بیش هست. آره کم و بیش نیست، همین یه دونه است. آها. کم و بیش دیگه وجود نداره، همین یه دونه فقط مونده. آره. آیا چقدر زیباست این روستا. چقدر زیباست، یعنی زیبایی خودش رو حد کمال داره. آقای محمدی به اینو چی گفتن؟ کدومه؟ به این قسمت این هم اینه گونن هره. هره چوبی. هره. آره. تلار چوبی. بعد کوچیک بزرگ داشته این الان فقط. آره دیگه. حالا اون بستگی به نجارای اون زمان داشت که انواع مختلفی از اینجور شکل‌ها رو در آورده. تلار در واقع توی معماری گیلان نقش مهم میده. بله 100%. پس تلار داشتیم، پیش تلار داشتیم. بله اینا رو همه رو داشتیم. و معمولا همش به یه مهندسی خیلی زیبایی. آره یه مهندسی خیلی زیبا و بدون هزینه، نه خیلی هزینه کم، نه مثل الان سرسام آور. یعنی الان همینه، اگر همون نجاری که اون زمان درست بوده با بر فرض مثال 50 تومن نه 50,000 تومن امروز با 5 میلیون هم درست نکنه. مدرسه الان یه چیز حدود نزدیک به 44-5 سالگی به صورت متروکه یندنی. یعنی ما مدرسه قدیمی داریم. آره یه مدرسه به نام مدرسه شهید مهدی صفری این در یارو دارم. این مدرسه همزمان گذشته ساخته با به همت خود مردم. بله. آره این آموزش پرورش اون زمان حکومت چیزی دیگه برای این مدرسه هزینه بوده، این شیروانی بالاشه. آره مثلا بقیه چیزاش همه از یاروی مردم بوده. پس این مدرسه در واقع مدرسه قدیمی است. این مدرسه آره. ما تابلوش هنوز نه. آره تابلوش هم نه. و این ساختمان مدرسه. آره این ساختمان مدرسه. و در چه جای زیبایی هم نباید. بله. با این ویو. الان روبرو چند تا روستا کنیم بریم؟ الان ما روستایی که الان روبروی مانه به نام شهرک برمکوه. بله. بالاترش به نام اکبرآباده. اون سمتش دست راست تلابونکه. بالای همین برمکو صمدآباده. صمدآباد. پس ما اون موقع که جمعیت بیشتر بود و فلان مدرسه رو داشتیم.
خب ما همچنان در بافت قدیم روستای امیر محله یا ایر محله به زبان محلی ها داریم میریم. دام در حد خیلی کمه. مثلا در این محله 67 خانواری فقط یک نفره که 80 تا گاو داره، یعنی اون سنت اصلی قدیمشه حفظ بوده جارو دارن. اما امروز من نان دانو بسی؟ نه بودم اگر نان خواستی بود بسی آقای موسوی بی زحمت بکشه یه فیلمبرداری بکنه از تنورستان. مشکله سلامت بی. ولی یه چیزی که جالبه آقای چیز این خونه‌های قدیمی با این همه قدمت و اینا ولی 4 ستون بدنشون سالمه، یعنی قشنگ ایستادن، این محکمی و این استحکام. حالا نمیدونم آقای چجوری موسوی کار کردن. معماری سنتی قدیم تا نسبت به امروزی مدرن خیلی فرقشه. امروزه فقط بزن استحکام نداره، ولی قدیمیان تمام این دیوارای خونه های قدیم دیواراشون بالای 80 سانته. 1 متر قشنگ دیوار. بله 1 متر. الان تو شهر 1 متر رو خونه استیجاری دارن. آره تو خونه همسایه هست. آره. اینی که استحکامش یاروه. مثلا زلزله سال 69 آسیب بدی این در، ولی نه اون چنان. چون از زلزله هم از این مسیر ما نزدیک بودیم به رودبار. آره به رودبار ما نزدیک بودیم. اونا همشون ایوانو دارن. آره. ببین آقای موسوی این محصول خدادادی مایسته گردو، ولی در زمان فروش با ارزان ترین قیمت از دست کشاورز شده. اگر مغز گردو امروز تو شهر من 450 550 300 253 از این آقا خیلی بهینن 80 تومن 90 تومن مغزش یا 100 تومن. باور بکن که تو این فصل گردشگر ولکنی این در بله بله. تمام همین خانه هایی که الان تو متروکه به مانسه اگه یه امکاناتی وجود داشته باشه بله. همشون چون تو ایجاره. اینو شمالی ها بهش میگن گرکنتوشی یا همون فسنجان. قبل از هر چیز به بنده هم اجازه بدید که رسم الدعوه میزبانی انجام بدم. بله خیلی بفرمایید. مقدم بگم به شما. خواهش میکنم. شما روستایی اومدید که نگین انگشتری استان گیلان است. عمده کار الان من خودم بازنشستم از سال 81. خب بله اینجا مشغولیم، فندق داریم، گردو داریم، مشغول کشاورزیم دیگه، کارهای کشاورزی. این روستا 800 تا گوسفند داشت. روستای این محله 200 گاو داشت. 10 تا نمدمال استادکار داشت که همه الان به رحمت خدا باشون، بعضی از شاگرداشون نیستن. بعد 2 دوره که اربابی که تو این محل داشت پدر پسر بان، هر حال حاکم این محل اوشن بان. بعد از اصلاح ارضی که به وجود اومد، حکومت وقت زمینن از ارباب بهی واگذار بود به کشاورزان. قواله ملکته یه مقدار از اون ظلم و ظالمگری مالکیت کم آورد. مردم بکنن صاحبی خود زندگی تقریبا 1% البته. البته باز فندق و گردو و این چیزا مردم جای حیاتن با واسطه‌گری بعضی از آدمای خودشون تو محل.
این تاریخ گذشته نوجوانی بنده که بنده یاد داره از این پدر بزرگان ما 7 روزشون استان قزوین 90 کیلو بار بردن شهر قزوین با یه قاطر 90 کیلو برگشت آوردن. اگر بومه به رودسر رحم‌آباد کلا گیلان برنج بیاردی به 11 روز طول کشید تا 90 کیلو 180 کیلو بار جابجا بکنه. این تاریخ مالی تقریبا 70 سال قبله. یه گردشگری فرانسوی از قزوین 2 نفر بودن، 4 نفر پیاده از قزوین اومدن. ما دوره شورای ما بود، آقای محمودینا دجان هست با آقای سفری. ما ازون دعوت کردیم منزل آقای کاظمی، یه طبقه اینا دادیم با احترام. خانم جولیت 80 کشور رفته بود، یه خانم 60 ساله. و مترجمش گفت که این آقای شورا بگید که من 80 کشور جهان رفتم، نتونستم با خانواده‌ام تماس برقرار بکنم، چرا باید اینترنت باشد؟ گفتیم سوختیم فلان کردیم، اومدن روی اینترنت این امکانات دادن. پس بنابراین اول امکانات است. آقا ما غنی هستیم، بله، خودمون رو باور نداریم، به اینا میگن همین دلایل است، عمل نمیکنن. هر کدوم از این ساختمان‌ها رو نگاه کردین خودش یه تاریخه، یه تمدنه، یه به اصطلاح یک گذشته چند نسل قبلی که بدون راه به اصطلاح مال رود زندگی کردن. چیکار کنیم ما بافت روستا رو، شکل روستا رو حفظ کنیم؟ الان شما یکی برخی از روستا، نه روستایی هستن نه شهر، ما به معماری قدیمی چیکار کنیم حفظ کنیم؟ معماری قدیمی اگر بخواد حفظ بون باید گسترش پیدا کنه محل. اینکه یه طرح حادیه، این طرح حادی اگر مسبب بشه و همکاری بانن مردم خانه های قدیمیشون حفظ کنن. خانه های گلی تو روستاها یه مزایای خیلی خوبی داره، تو بهار، تو تابستان خنک و تو زمستان گرمه. شکل روستاهای ما اگر بخوام بودجه حساب بکنیم، چون ماها بودجه ای نداریم که بیم یه شکل بدیم به محلمون، یه قوانین وضع بکنیم برای محلمون، چون بودجه ای نیست. بودجه دولتی ما نداریم که بخوام بودجه دولتی داشتیم میگم آقا این محلمون رو مثلا اینجوری شکل بدیم که مثلا نه روستا بمون نه شهر. بین شهر و روستا یه بالاخره یه اصالتی داشته بود، یه تفاوتی باید نبود، یه تفاوت وجود داشته بود. روستاهای ما چون محرومیت جاده دارن، اولین مشکلمون جاده مونه. اکثرا برگشتیم روستا که این آب و اجدادی ما که 200 سال 300 سال ریشه داشتن، این ریشه رو نگه داریم، حفظ کنیم. الحمدلله تا حالا هم حفظ بردیم. متاسفانه مسئولینی که اون قولایی که داده بودن هیچ کدوم عمل انجام نداده. این منبع آب محله شد. از چشم 6 سال این منبع درست بود، قرار بود سالی که منبع رو بسازن بهارش بیان تصفیه خونی بالا رو درست بکنن و منبع رو تحویل بدن. هنوز هیچ خبر نمیدونم. یواش یواش فرسوده بابا داره. از آب چشمه فرم شما؟ این آب از لسبوخنه. آره. البته لولش از لسبوخنه. آبش خبری فعلا در حال حاضر نیه. اگر بخواد اداره آب و فاضلاب استان مدیریت بکنه، ما این آب رو که چمتو و حسکو و ریسن و ایزدین و ایر محله سرریز این آب رو ما تونیم هدیم به اون محل کیاسه مدیریت بکنه. ما این همه امکانات آبی داریم، سرچشمه‌های رودخانه‌های اونچنانی داریم، ولی آب کشاورزی نداریم، آب و شرب نداریم، جاده نداریم، درمانگاه نداریم. همین 40 روز قبل با جناب بنده این در ایست قلبی بود، خدا وکیل اگر جاده اسفالت به از دست ما نشان آورد. همین امروز ما از قزوین بومم از سمت انبو جاده نیه، کانال
آقا نه تیغ زنن نه جاده درست کنن. الان 22 سال ما بازنشست ببین هر سال با ما گونه که ما جاده درست کنیم، الان هم جاده درست نبودن. همه چشمام خوش شده، آب نیست. این آب از لسبا آمده، یه چشمه داشتیم لولی زده از لسبا آمده اینجا. آقای آقایان همه ایسان بخیر جاده میگن. اما آب چی شد؟ آب کشاورزی ما وقتی آب نرشته بودیم بخوریم کشاورزی باید چی کنیم؟ کویسم آقای محمودی؟ الان همو با من تو روستای محل بیرون از محل یه امامزاده اینه به نام امامزاده سید محمد که هم بشیم پلوی اون شما. شما اصلا معماری خیلی زیبایی هم داره. آره حالا از نزدیک تونیم بشیم معماری زیباشونو ببینیم. پوشش گیاهی این در دقیقاً جنگل چیه این؟ این جنگل گنونگ سوته راش. سوته راش. این درخت هم راشه. همه راشه. همه راشه. بدون هیچ گونه استثنا درخت دیگری وجود نداره. یادم زیبا. اونه چه معماری قشنگی داره. اینجا چیه آقای جان؟ اینجا این الان امامزاده. امامزاده. آره. و قدیمی هم خیلی قدیمی. شما همین درخت بلد که ما کنیم مازی ببین. این درخت بلوطه. آره. این الان چوبه دیگاره؟ بله این چوبه، ولی چوبی ایسته که شاید بالای 150 سال بود. این هنر دست چجوری بود این چوب کار کردن؟ هنر نجار رو ببین چه زیبا، یعنی از هیچ جزئیات هم نمیگذاشتن، یعنی روی نردن بود یه حجم یه شکلی در میاد. بله. ولی این خیلی هنرمندانه است. این با چی اینطوری موج دادن بشه؟ با یه چوساب معمولی. ببین آقای محمودی این میخ چوبیه. میخ چوبیه بله. از چوبی استفاده بوده. اصلا چیزی به این نشون بدم این آره این چوبیه. کلا فلز به کار نبود. فلزی به کار نبود. نه هیچ چیزی به عنوان فلز به کار نبود. شما الان ببین همه اینا رو که نگاه بکنی آقای مصطفی ببین اینا رو تراش بده نرمادگیشون رو انجام بده بدون که هیچ گونه میخ فولادی استفاده بوده. چیف میشه. آفرین. چقدر هنرمند بودن واقعا. یعنی تمام این شکل‌ها همه با دست انجام. همه با دست با خیلی امکانات ابتدایی. متاسفانه ما الان اومدیم یادگاری می‌بینیم. آره. یادگاری‌ها خود تو آثار باستانی ما بلای جون شده. بعد اینو آقای خیلی زیباست. خب اینجا مردم به هر حال نظر نیازی دارن. آره. نظراتی دارن. میان انجام میدن. لا تکی بسته به اعتقاد خودش. اینم کنده‌کاری روش. آره. حالا متاسفانه این رنگ دادن یه مقدار از اون. آره. نباید رنگ سرخود رنگ می‌زدن. آره. ببین چقدر اون استاد زحمت بکشه که تا اینه به این شکل زیبا در بیارده. همین در آوردن اینا باید می‌سویم. بله. آره کمک یه نفر مثلا عروس میگیره، عروس که میخواست خبر کنه یه شب همه خبر میکنه یه محله
روستا را همه را خبر آورد اما فردا کمک داریم فردا تمامی مثلا روستا همه شو برای پدر عروس گندم درو کرد مثلا گندم بینی اون وقت اون پدر عروس هم تیه نهار دی تیه صبحانه دی تیه عصرانه ایشان دی مردم اون موقع همه همدیگر هوا داشتن این صمیمیتی هنوز روستا وجود داره. بله اگه صمیمیت نبود که اصلا ما نتونیم ببینیم در این صمیمیتی که ما رو مثلا اینجوری دور هم دیگه جمع کنن. شغل چی بود آقای رضایی؟ شغل من خیاط بودم 25 سال خیاطی کردم. آفرین تو روستا؟ بله 25 سال. رخت سری چی بود؟ رخت سر تعریف بکن آقای رضایی. رخت سر رخت سر بلد رخت سر بودی از اول تا آخر کی بود؟ برای داماد بود برای عروس بود؟ تو رخت سر کجا یاد گرفتی؟ من بلدم همینجور. اونجا رفته بود که همونجا ایران رفتم که اونجا خیاطی می‌کردیم خب مردم می‌آمدن اونجا یه رونما دادن یه شام خوردن یه چای خوردن یه شیرینی خوردن رفتن ما رخت سر داماد لباس دوختیم عروس لباس دوختیم مردم لباس دوختیم این کار بود اینا رخت سر معنیش میدونی چی بود؟ این رخت سری معمولا چند روز طول می‌کشید درسته؟ هر روستایی یه شب می‌خواستم بیان رخت سر این معنیش اون بود هر روستایی یه شب می‌خواستم بیان شام بخورن شیرینی بخورن و یه دوران بیان نظام غیر عروسی ها من گفتم عروسی جدا بودم جام بگم بودم دیگه بگم یه بگم میشه پیار گیله نجه بوما بو ایشان این آدمان هیچ جور الان شب نشین بوما شب نشین نشته بود میشه بیار خانم تو باشه کلا کشیده بیار مکر دارم کلا کشیده بچه بکنی و تو باش کلا کشیده بیار این آقایان که دیو نرسن مومی لحب بالش رو دو بسن کلی اگرم باشن کار یه جا دیگه در مورد عروس کلی هنگه شب عروس کلی آوردن یه نفر لباس عروس پوشنین آوردن رقص کردن اما گفتن عروس گله بیاردیم خانقاه ترر نیاردیم تی گلوف سرر بیاردیم های خانقاه زن در زن ما گفتم روشن یا خورده گندم دن یا خورده تخم مرغ دن یا خورده وسیله دن هشان در دیگر زن هنده او در دیگر اونو بود عروس گله بیاردیم خانقاه ترر نیاردیم تی پیر زن بیاردیم خدا وکیلی بخش اعظمی از مردم که اومدن اینجا احیا کردن باغا رو این باعث خوشحالیه قدردانیه زحمت دارن میکشن بعد از یه عمر کار کردن در کارخانجات و در دانشگاه و در کارمندی و اینها که برگشتن حالا دارن مثلا یه کار تولیدی انجام میدن پای درد دل مردم روستا و روستایی آدم بشینه یه مقدار ممکنه شنیدنش چون سختم باشه ولی بله باید آدم تحمل بکنه انشالله که این درد دلای مردم هم به گوش مسئولین برسه توجه بکنن برای معیشت مردم و امران آبادی روستاها